سلام به همه شما دوستان عزیز کانال محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام درباره بزرگترین چالش عصر مدیریت باهاتون صحبت بکنم، یعنی مدیریت عملکرد و بهره‌وری توی تیم‌های دورکار. حقیقت اینه که دورکاری آزادی و البته انعطاف پذیری فوق‌العاده‌ای به ما داده، اما از اون طرف هم یه چالش بزرگ مدیریتی به وجود آورده. اینکه چطور مطمئن بشیم که همه تیم در راستای یه هدف واحد دارن کار میکنن و وقتشون رو هدر نمیدن. دیگه خبری از اون نظارت‌های فیزیکی توی دفترها نیست که مثلا رو سر دوربین بذارن که ببینید طرف داره چه کاری رو انجام میده. وقتی تیم‌ها از نظر جغرافیایی پراکندن، مثلا برنامه‌نویس یه شهر، گرافیسی یه شهر، مسئول خریدشون یه شهره، یا حالا خرید تنها نه، هر چیز دیگه ای ممکنه باشه. خطر اصلی اینه که هر کسی توی جزیره خودش مشغول کاری باشه که شاید برای کسب و کار شما اولویت نداره. اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که سیستم مدیریت اهداف OKR وارد عمل میشه. OKR یا همون Objectives and Key Results یک ابزار جادویی نیستش، بلکه یه سیستم شفافیت و تمرکزه که توسط غول‌هایی مثل گوگل یا مثلا اینتل استفاده شده تا تیم‌های پراکنده‌ای که وجود دارن توی این شرکت دارن کار میکنن رو به هم دیگه وصل بکنه و انرژیشون رو روی اهداف بزرگ متمرکز بکنه. قرار امروز به جای تئوری کاملا عملی بررسی بکنیم که چطور میتونید این سیستم رو توی تیم دورکار خودتون پیاده سازیش بکنید تا بهره‌وری تیمتون چندین برابر بشه. همراه من باشید توی کانال محمود بیز در یوتیوب. بذارید قبل از هر چیز OKR رو از اون حالت پیچیده و مدیریتی خودش بریم خارج بکنیم و به زبان خیلی ساده ببینیم که چیه. OKR از دو بخش اصلی تشکیل شده که همیشه هم کنار هم دیگن. یکی هدفه که همون ابجکتیو با اوم نشون میدیم، مثلا او مثل ابجکتیو، اینکه چه چیزی ما میخوایم به دست بیاریم. هدف یا همون ابجکتیو اون چیزیه که تیم شما میخواد توی یک بازه زمانی، مثلا توی 3 ماه آینده یا توی 6 ماه آینده به دست بیاره. این باید یک چیز مثلا الهام بخش باشه، کیفی باشه و بزرگم باشه، چیزی که تیم رو هیجان زدش بکنه. مثلا تبدیل شدن به مرجع شماره 1 بازار توی حوزه مثلا توریستی یا توی حوزه مثلا هوش مصنوعی تا پایان کی؟ تا پایان همون 3 ماه جاری یا 6 ماه جاری. این یه هدف بزرگ و کاملا واضحه. و مورد بعدی هم چیه؟ نتایج کلیدیه یا همون کی ریزالتس. چطور اندازه میگیریم که موفق شدیم؟ نتایج کلیدی اون چیزایی هستن که موفقیت هدف شما رو اندازه گیری میکنن. این بخش باید کمی، قابل اندازه گیری و البته زمان بندی شده هم باشه، یعنی باید به یه عدد ختم بشه. برای مثال مثلا اگه هدف ما مرجع شدن بود، نتایج کلیدی میتونه این باشه که مثلا افزایش ترافیک ارگانیک سایت به 50,000 تا بازی توی ماه، یا مثلا رسیدن به نرخ تعامل 70%. کجا؟ تو کانال لینکدینمون، یا مثلا ممکنه توی یوتیوبتون باشه. نکته کلیدی توی OKR برای افرادی که دورکار هستن اینه که هدف اون OA اون ابجکتیو به تیم شما چی میده؟ جهت میده. و نتایج کلیدی شما یا همون KR به تیم شما شفافیت میده. هر کس دقیقاً میدونه هدف کجاست و با چه معیار عددی ارزیابی میشه. این شفافیت یادتون باشه که مهمترین ابزار توی دورکاریه. حالا چطور این سیستم رو توی تیم دورکار خودمون که حالا هر کسی ممکنه یه گوشه از این شهر یا این کشور نشسته باشه ما بیام اجرا بکنیم؟ این 3 قدمی که بهتون میگم رو به صورت کاملا دقیق حتما دنبال بکنید. اولین کار که شما باید انجام بدید شفافیت تو هدف گذاریتونه. ببینید OKR نباید فقط از بالا به پایین دیکته بشه.
مثلا اهداف کلان مثل هدف سهامدارا باید از بالا به پایین بیاد، اما نحوه رسیدن به نتایج کلیدی باید با مشارکت مشارکت تیمی که ما داریم یا طراحی بشه. یعنی تیم‌های شما باید توی طراحی نتایج کلیدی مشارکت بکنن. حتما میپرسید چرا؟ خب مطمئناً چون توی دورکاری اگه تیمی هدفی رو مال خودش ندونه متعهد به انجامش هم نمیشه. این شفافیت دو طرف است. حس مالکیت رو توی تیم دورکار خودتون به شدت میتونه بالا ببره. و گام دوم اینه که جلسات هفتگی متمرکز باید بذارید. توی دورکاری و کلا توی مباحثی که شما در یک جا متمرکز نشدید، جلسات طولانی مدتتون واقعا اون چیزایی که طولانی هست رو شما باید بذارید کنار و اصلا طولانی نباشه. جلسات بررسی OKR باید هفتگی و البته خیلی خیلی کوتاه باشه. مثلا شاید با 15 دقیقه تا 20 دقیقه جمع‌بندیش بکنید. این جلسات فقط باید یه هدف داشته باشن، اونم بررسی وضعیت عددی نتایج کلیدی. سوال اصلی هم اینه: وضعیت KR شما چطور پیش میره؟ چه موانعی سر راهتونه؟ و همینجا ختمش کنید. یعنی همین، نه حاشیه پردازی، نه بحث‌های متفرقه که دیروز نهار چی داشتیم و امروز چی داریم، چون این کارا و این مباحث باعث میشه تیم توی فواصل زمانی کوتاه تمرکز خودش رو از دست بده. و در نهایت گام سوم ابزارهای ردیابی متمرکزی که شما باید برای این مسئله ایجاد بکنید. ببینید برای تیم دورکار استفاده از یک ابزار متمرکز مثل ترلو یا حتی یه شیت گوگل برای ردیابی OKR یک ضرورت فوق‌العاده مطلقه. هر کسی باید بتونه توی یه لحظه ببینه که مثلا KR بقیه تیم‌ها تو چه وضعیتیه. این شفافیت یقینا به تیم اجازه میده که خودشون برای حل مشکل وارد عمل بشن و منتظر دستور اون آقا مدیره نمونن. این یعنی خود مدیریتی که کلید بهره‌وری توی دورکاریه. پس فراموش نکنید اینا رو. به یاد داشته باشید OKR یک ابزار کنترل از راه دور برای تیم دورکار شما اصلاً نیست. یا ابزار برای ایجاد همسویی و تمرکزه. با اجرای صحیح و درست همین بحث OKR تیم شما دقیقاً میدونه که الان کجاست، کجا قراره بره، چطور قراره موفقیتش اندازه‌گیری بشه. این شفافیت مهمترین چیزیه که بهره‌وری تیم دورکار شما رو از این رو به اون رو میکنه. حالا میخوام ازتون یه خواهشی بکنم. همین امروز یه جلسه 15 دقیقه‌ای با مدیران میانیتون بذارید، ازشون بپرسید. بگید مهمترین هدف 3 ماهه بعدی ما چیه؟ یا مثلا مهمترین هدف 6 ماهه بعدی ما چیه؟ و کیاره‌های عددی اونا چیان؟ این ازشون بخواید اینو. اگه نتونستن دقیقاً بهتون بگن که مثلا وقتشه که مثلا من نمیدونم واقعا کیارهای عددی من چیه، اونجا دیگه شک نکنید که شما باید سیستم OKR رو توی تیمتون راه اندازی بکنید. اگه این کار رو شما انجام دادید، میتونید انتظار داشته باشید که توی بهره‌وری سازمانتون، توی اینکه شما بدید به نتیجه حرفه‌ای برسید با افراد تیمتون، شاید یه مقداری عقب افتادید. پس اگر این کار انجام بشه شما نتیجه میگیرید. خیلی ممنونم از اینکه این وقت گذاشتید تا الان و این تحلیل رو شنیدید. امیدوارم که این تحلیل براتون ارزشمند باشه. ممنون میشم که اگر پسندیدید برای یه مدیری که توی دورکاری چالش بهره‌وری داره بفرستید تا اونم بتونه این مباحثی که الان مطرح شد رو بشنوه. ممنون از وقتتون. تا ویدیوی بعد موفق باشید و خدا نگهدارتون.